وکیل هم اینجوری هم کار میخونن قرار بود 5 دقیقه صحبت. Now we are switching over to the engineers. We've done with the lawyers, now we're going to go to the engineers. پیمانجا شما مطبعه خانم آقایون شبتون بخیر. مرسی که در این سرما اومدین و به ما پیوستین. مجید جوهری هستم، متولد از تهران، مسلماً ایران. 18 سال در ایران زندگی کردم و در این مدت 18 سال به خاطر شغل پدرم تونستم شهرهای مختلف تو ایران زندگی بکنم و به خاطر فعالیت‌های مادرم تو کار اجتماعی تونستم خیلی زود بفهمم که اتنیسی‌های مختلف، زبان‌های مختلف، ریلیجن‌های مختلف در ایران چی هست و چه شکل قشنگی به جامعه ما داده. در سن 18 سالگی از تهران با استودنت ویزا وارد کانادا شدم. 2 سال اول در دانشگاه یورک یونیورسیتی و در دانشگاه تورنتو رشته ریاضی، فیزیک و علوم خوندم. در سال 1981 وارد دانشگاه رایرسون که اون موقع پالیتیکال رایرسون بود شدم و در رشته مهندسی صنایع شروع به درس خوندن کردم. در سال 1985 فارغ التحصیل شدم و به خاطر ستند لیبرال پارتی در سال 1985 من تونستم زیر ایرانیان پروگرام که ممکنه بعضی از شما با اون آشنایی نداشته باشین اجازه اقامت بکنم و به خاطر همون خیلی زود شروع کردم پشنمون نسبت به لیبرال پارتی و what they stand for دیولوپ بکنم. در سال 1987 مهندس پروفشنال انجینیرینگ اسوسییشن رو گرفتم و 1 سال بعدش شروع کردم برای فوق لیسانسم در رشته مدیریت صنایع و انفورمیشن تکنولوژی MBA رو شروع بکنم. MBA رو در سال 1992 از دانشگاه یورک شولکس بیزنس اسکول تموم کردم و به خاطر اینکه ماینرم توی فایننس بود و مارکتینگ ادامه دادم رشته تحصیلیمو و CMA یا Certified Management Accountant که میشه حسابداری، اون سرتیفیکیشن رو گرفتم و بعد به خاطر اینکه وارد فعالیت‌های کانسالتینگ یا مشاوره شدم مدرک Certified Management Consultant هم گرفتم. در سال 1988 89 همچین روزی 24 سال پیش ازدواج کردم. از خانمم امشب اجازه گرفتم اومدم اینجا. بنابراین وقتی برگردم I have to pay my dues. حاصل این 24 سال 2 تا بچه هست. یه دختر دارم که در سال 3 دانشگاه واترلو داره درس میکنه توی health science. She's quite active also. توی کانسلر هست، توی varsity تیم هست و توی applied health مشغول فعالیته. حاصل دومین ازدواج پسرم میلاده که الان کلاس 9 توی ژان ونیر کاتولیک اسکول داره درس میکنه و ما توی این مدت سعی کردیم که مثل یه خانواده خیلی معمولی مثل بقیه هم با چالنجایی که روز به روز از لحاظ integrating into the Canadian society, raising a family, paying taxes, worrying about your child safety, تمام اینا زندگی کردیم مثل بقیه شما، مثل بقیه دوستان که اینجا هست. سابقه کاریم برمیگرده به حدود 25 سال. حدود 7 ساله که بیزنس خودم دارم. بیزنس من بیزنس مشاوره است. من برای شرکت‌های مختلف در کار استراتژی و پیاده سازی سیستم مختلف فعالیت میکنم. در 7 سال اخیر کلاینت‌های من مثل سلستیکا، کلاینت‌های مثل مولسون کورس، بلکبری و دایرکت انرژی بودن که در قسمت انرژی فعالیت داره. قبل از اون حدود 12 سال برای شرکت دولایت کنسالتینگ، I'm sure you're quite aware, you know them. اونجا من سینیر منیجر داشتم و به خاطر شغلم تونستم اکثر دنیا ترافل بکنم و با کالچرهای مختلف آشنا بشم و یه sensitivity to other culture, other race
what they stand for and what's important to them develop کردم. در اون مدت فعالیت‌ها نه تنها در کانادا و در کشور دیگه بود، یه سری فعالیت هم در ایران داشتیم که تونستیم کالچر ایرانی رو، قابلیت‌های ایرانی رو در ایران بیاریم و به کانادایی‌ها نشون بدیم و شرکت رو با محیط ایران و محیط واقعا چه مغزایی تو ایران هست آشنا کردیم و موفق شدیم که حدود 2500 تا جوان ایرانی رو که واقعا قابلیت داشتن در ایران ما برای حدود 2 سال و نیم فعال بکنیم و این خودش به نظر من خیلی نقطه عطفی بود برای من که بتونم به عنوان ایرانی بیام یه جا توی یک کشور دیگه اینتگریت بشم و موبیلایز بکنم where I call home back to where I was born. و این خودش هم برای من خوب بود، هم برای جامعه ایرانی خوب بود، هم برای شرکت یه شناخت کلی پیدا کرد. قبل از اون توی اینداستری کار میکردم، حدود 8 سال در اینداستری کار کردم تو موقعیت‌های مختلف در الکترو کانادا وایر اند کیبل. من اونجا دایرکتور اینفورمیشن تکنولوژی بودم. قبلش در اپوتکس فارماسیوتیکال دایرکتور سپلای چین منیجمنت بودم. دلیل این که فکر میکنم ما همه باید با هم همکاری داشته باشیم به خاطر اینکه واقعا این golden opportunity الان there is a general awareness at the Canadian level that liberals want to get engaged. The liberals that stood back now under new leadership, they're looking for new faces. و جاستن خیلی قشنگ اینو توضیح داد که به این صورت که ما فقط دنبال به قول معروف old group نمیگردیم، کسایی که قبلا اینجا بودن، ما دنبال diversification میگردیم، دنبال inclusiveness میگردیم و این inclusiveness خیلی قشنگ دیفاین کرد. خب inclusivity و diversity برای culture میتونه باشه، میخواد توی گروهش cultureهای مختلف باشه، میخواد پروفشنال مختلف توی گروه باشن. به خاطر همینه که شما میبینید we have lawyers and we have engineers and we have other businessmen that they are actually stepping up and saying I want to run, I want to represent my community. به خاطر اینکه واقعا ما احساس میکنیم که جاستن داره و لیبرال پلتفرم جدید واقعا داره اینکلوسیویتی رو صحبت میکنه و واقعا داره نمودار خودش میکنه. جاستن از فامیلی من و خودتون هم میدونید معلمه، ولی داره سعی میکنه که reach the grassroots and listen to different cultures, to listen to different people, listen to different professions. که این خودش دایورسیتی رو انجام بده و این یک نقطه خیلی خوبیه، یک نقطه استرنگتیه برای کامیونیتی ما، به خاطر اینکه ما هم culturally aware هستیم، هم professionally aware و established هستیم، هم financially. بنابراین عنصر سومی که در حال حاضر is missing is really finding that what I call power که به ما بتونه اینفلوئنس بده که داشته باشیم یه وایسی، حالا از هر پارتی فرق نمیکنه، whether it's conservative, whether it's liberal, whether it's NDP، یه وایسی اونجا داشته باشیم و همین که خواه ناخواه همه احتیاجات جامعه ما از اون طریق بره بالا. و الان هم که میبینیم خوشبختانه کندیداها زیادن و ما همه چیزی که از شما میخوایم اینه که ما رو ساپورت بکنیم. United, the same way we are united in our passion to represent you. Please get united and support us. Word of mouth is the best thing and supporting us. کاری که پشن منه و این پشن وقت خیلی شد. من راجع به پشنم بعدا صحبت